امیدوارم که اون مدلی که من دیدم در یکی از دانشگاه‌های بزرگ امریکا ران شد، ما از 10 آذر به بعد یواش یواش میرسیم به یک مقدار بارندگی، تا آخر بهار میرسیم به یه نرمال بارورسازی ابرها. خیلی کار مهمی هست که شما در کجا و در چه دما و در چه ارتفاعی شما بایستی یه دور نقرتون رو برزید، یا اینکه یخ پوست شده تون رو برزید، یا الان در امریکا که کربن مایع میریزن و یکی از عوامل بسیار مهمی در کلرادو هست که بارندگی رو خیلی زیاد کرده. ابر نمیتونن بدزدنش از یه منطقه دیگه ردش بکنن، چون ابر، من همین با این آقایی که میفرمان که من ابر درست میکنم و میبرم اونجا، این بستگی به باد بالا داره، جهت پروفایل باد داره با ارتفاعات بالا. شما چگونه میدونید باد تغییر بده؟ اون باد بالا تغییر دادنش خیلی کار سخته، دینامیک جوه.